بسم الله الرحمن الرحیم. خب میم در این ویدیو میبینیم که ما چطور میتونیم که از جاوا اکستارت با استفاده جاوا اکستارت سوینگ پکیج جی آی را جور کنیم و مختلف کامپوننتس جی آی را میبینیم که چی رقم جور میشه. سو ما میم اینجا یک نیو پروژکت میگیریم. نیو پروژکت بعد از او جاوا اپلیکیشن نکست اینجا نام میدیم مثلا working with GUI using swing. So یک نام است. ما میخوایم که مین کلاس هم جور شود. So فینیش میکنیم. خب ما به شما گفتیم که وقتی که ما GUI جور میکنیم ما ای GUI با استفاده جاوا اکستارت سوینگ پکیج جور میکنیم که در سوینگ پکیج جاوا اکستارت سوینگ پکیج باز کلاسز وجود داره که او کلاسز سوینگ API را ایمپلمنت کرده. سو وقتی که ما از یک پکیج استفاده میکنیم او پکیج باید در پروگرام ما امپورت شود. سو قسمی که شما در سمستر در جاوا 1 خوانده بودین که شما وقتی که سکنر کلاس استفاده میکنید به خاطر انپوت شما او را اول امو پکیجش امپورت میکنید. سو ما اینجا امپورت میکنیم import java x dot swing. آله در این swing پکیج که از اینی کلاسز وجود داره. سو these are the classes. اگر شما مثلا میخواین که کدام مخصوص کلاس اینجا چی کنین مثلا import کنین so you will write the name. for example اگر ما میخوایم که فقط JFrame با ما import شود I will write the JFrame. اگر ما میخوایم که مثلا JFile chooser I will write the name JFile chooser. اما specific نام این کلاس ما اینجا نوشته میکنیم. اگر ما میخوایم که نه در سوینگ پکیج هر چقدر کلاسز که این تمام با ما import شود so you will write the static and داخل باز شما سیمیکالن میدین. so تمام کلاسزی که در جاوا اکستارت سوینگ پکیج وجود داره این پروگرام ما امپورت شده. خب حالا ما مثلا ما میخوایم که یک جی او آی جور کنیم. به خاطر جور کردن جی او آی ما به شما گفتیم که اول اگر مثلا شما باتنز و چیزها را جور میکنید شما اول با یک کنتینر ضرورت دارین. let me open paint. So this is a container. مثلا اگر ما یک برش بگیریم این کنتینر میگه این رقم مثلا ما یک کنتینر باید داشته باشیم که دی مثلا ما لیبلز اد بکنیم مثلا ID let's say اینجا یک تکست فیلد باشه بعد مثلا name اینجا مثلا یک دیگر تکست فیلد باشه. so این فریم میگه this is in Java این ما شما JFrame میگیم. and it's a container of other components. دیگر components وجود داره. so مثلا اگر ما بٹن هم اد میکنیم ما به فریم ضرورت داریم. اگر مثلا ما تکست فیلد و دیگر چیزها رو اد میکنیم بدون JFrame ما او را باز استفاده کردن نمیتونیم. so we must have a container. so this is called a container. این یک کنتینر است. so this is a container. so اول این کنتینر ما شما جور میکنیم to hold other components. so به خاطر جور کردن JFrame یا فریم یا کلاسز به نام JFrame. so به نام چیست؟ so to make a JFrame or a container to hold other components we can use a container class name JFrame. so JFrame یا class است. اگر ما میخوایم که یک JFrame با ما جور شود so we will create an object of this JFrame. ما باید object ای جور کنیم. باز در class که از در definition ای JFrame شده که باید JFrame کدام methods داشته باشه کدام properties داشته باشه. قسمی که شما خواندین که class از properties و behaviors یا از methods یک چی جور میشه object نشان میده.
سو او جایی دیفاین شده در جی فریم تمام متدز و پراپرتیز یک فریم دو دیفاین شده که مثلا یک فریم باید سایز داشته باشه. مثلا اگر این را ببینیم ما میتونیم که یک فریم کلان جور کنیم مثلا اینی سایکو ولی هر دو سایز پراپرتی داره فقط د ویلیوش فرق است یعنی smallest and this is large right. so ما این کلاس داریم به خاطر جور کردن یک کنتینر. so ما اگر میخوایم که یک فریم به ما جور شود I will create an object of this class. so let's create an object. so ما نوشته میکنیم JFrame class name بعد از object name. مثلا این فریم که شما جور میکنیم به این فریم شما یک نام میتین صحیح. object name مثلا ما فریم جور میکنیم registration یک فریم جور میکنیم نام دادیم reg و بعد از is equal to new keyword and then name of the constructor که ما کدام constructorش کال میکنیم. این JFrame مختلف constructors داره صحیح. JFrame class دی مختلف constructors وجود داره. constructor ما شما خواندیم که it actually creates the object of a class or it initializes the state of an object صحیح. یعنی با یک object یک حالت میده یک state میده. so parameterless constructor هم داره و parameterized constructor هم داره. so parameterized constructor به خاطر چه صورت ما بر شما میگیم. so فعلا ما اینجا یک object جور کردیم صحیح. یک JFrame جور کردیم یک object جور کردیم مثلا. خب با این object ما آل properties ندادیم. مثلا if we run this program okay. so you see که این object کدام properties نداره این object کدام چی نداره. ما باید بعضی فانکشنزش کال کنیم که این ما باید آلی شو هم کنیم صحیح. این جور شد در مموری جای میگیره خب این با ما شو نمیشه. سو باز یک فانکشن از با نام شو هم یک فانکشن است و با نام set visible هم یک فانکشن است. set visible صحیح یک فانکشن است یک متد است در ای کلاس یک فانکشن است که کار ای فانکشن چیست که وقتی که ای آبجکت جور میشه این را به ما شو میکنه. اگر اینجا ما true پاس میکنیم با ما شو میکنه اگر false پاس میکنیم باز با ما شو نمیکنه. so اینجا ما در کامنت نوشته میکنیم this method is used to show the frame if the parameter is true. اگر پارامترش چی باشه true باشه شو میکنه اگر true نباشه باز شو نمیکنه. سی ما فایل رن میکنیم ببینید اینجا به ما یک فریم شو شده. خب فعلا اگر ببینیم ما دیگه پراپرتیزش ست نکردیم صحیح. از اون خاطر به این شکل به ما نشان میده. مثلا اگر این ما اکستند کنیم ببینیم که این یک فریم از به ما جور شده صحیح. و اگر باز مکسیمایزش میکنیم به ما فول نشان میده. ولی فعلا در اینیشیل حالت که آبجکت جور شده دیگه پراپرتیزش مثلا ما تغییر نکردیم ای به ما به این شکل نشان میده. مثلا آلی ما میخوایم که بعضی پراپرتیز ای ما ست کنیم. so now this is an object. ما میتونیم که به این آبجکت مختلف پراپرتیز بدیم که این آبجکت به کدام شکل باشه و به خاطر دادن پراپرتیز ما شما از مختلف متدز استفاده میکنیم صحیح. مثلا ما میگیم که reg ای آبجکت کی است dot ای آبجکت است ما به ای یک پراپرتی ست میکنیم سایزش ست میکنیم. so I will write set size see. so ما اینجا dimensions میتیم که مثلا 400 width باشه و 400 height باشه صحیح. so ما سایزش ست کردیم. for example if we run this program now we will see که به ما یک فریم جور شده آلی سایکو پراپرتی گرفتن که وقتی که اوپن میشه 400 width داره و 400 height داره صحیح. so ببینید که این کدام چی نداره نیم نداره اینجا. مثلا ما میخوایم که این فریم باید یک نیم هم داشته باشه صحیح. so ما اینجا نوشته میکنیم که کدام فریم باید نام داشته باشه registration form. اینی فریم باید داشته باشه. ما شاید زیاد فریمز داشته باشیم صحیح. so registration dot set title با نام set title یک فانکشن است یک متد است. مثلا ما میگیم که registration
form. Says so now if I run this program سيكون إجا آمده registration form. says خب وقتی که ما کلوز میکنیم ببینین این پروگرام ما ختم نمیشه. این ده حالتی چیسته؟ ده حالتی رنینگ است. سو اینجا ما باید با این آبجکت یک متد کال کنیم وی چیسته؟ reg نام آبجکت dot set default close operation. یعنی وقتی که با close بutton کلیک میشه چی شوه باید؟ صحیح؟ so we will write default close operation is باید چی باشه؟ JFrame dot exit on close. یعنی وقتی که ما close بutton دا JFrame پرس میکنیم so ای باید چی شوه؟ exit شوه. فریم ما exit شوه. پروگرام ما terminate شوه. ببینین اگر ما پروگرام رن کنیم ما close بutton پرس میکنیم سیکو پروگرام اتوماتیکلی اینجا ختم میشه. اول ختم نمیشه. صحیح؟ خب so this is how we have created a JFrame. so مثلا ما با این سایزش کم کرده و زیاد کرده هم میتونین. مثلا if I run this program again you see که آل هایتش زیاد شده. so اگر شما مثلا ویدتش هم میخواین که زیاد شوه you can change the values and you can just run it. you see so all یک frame است. this is called a frame. این frame شما جور کردین آل دیگه شما دیگه components add کرده میتونین. صحیح؟ so in the next video we will see that how we can add other components in this frame. we خلاص نشده frame. صحیح؟ we will see other things as well in this frame but for now دی ویدیو که لنتش و زیاد نشوه میخواه کافی است که ما شما فریم جور کردیم که چی رقم جور میشه. so see you in the next video.